اگه جنگ جهانی سوم همه چیزو نابود کنه، اینجوری میتونی باروت بسازی. باروت بهت قدرت انفجار نهایی و راهی برای دفاع یا شکار موقع وحشی شدن جهان میده. و بهترین قسمتش، تو فقط به 3 چیز اساسی نیاز داری: زغال چوب، گوگرد که به طور طبیعی میتونی اونو به عنوان سنگای زرد رنگ تو نزدیکی چشمه‌های آبگرم و مناطق آتشفشانی پیدا کنی، و نیترات پتاسیم. اول از همه با سوزوندن مقداری چوب شروع کن تا یکم زغال چوب به دست بیاد. این سوخت توئه، چیزی که در واقع سوخته میشه. بعدش سنگای گوگردو به پودر ریز و خورد کن و بعد به دنبال نیترات پتاسیم بگرد. به صورت رسوبات سفید و پوسته پوسته تو غارا هستش. اونو تو آب حلش کن و خاک رو فیلتر کن و بذار دوباره به کریستال تبدیل بشه. این تقویت کننده اکسیژن توئه. بحث علمیش اینجاست. با دقت اندازه‌گیری کن. 75% نیترات، 15% زغال چوب و 10% گوگرد. این نسبت همون چیزیه که انفجار رو خلق میکنه. چون گوگرد باعث میشه زغال چوب روشن شه و سریعتر بسوزه، در همین حال نیترات پتاسیم تأمین کننده اکسیژنه که واکنش رو به شدت سریع و شدید انجام میده. اینا رو با دقت، آهسته و پیوسته توی کیسه با هم مخلوط کن و تموم. به همین راحتی باروت درست کردی.